معلوم شد که در اونجا جسدی همون نفرایی که در همون دوره زندگی کردند با اسلحه‌های گوناگون گرانیده شده است و وقتی که در اونجا بیوسته که من در این گروه باستانشناسان شامل بودم و کار میکردیم، خب گروه یافت شد. این گروه به دوره تاریخی همون هیکلیون منصوب بوده، یعنی که در اون گروه جسد یک زن و یک مرد با اصول عاشقانه گرانده شده بود که شرطاً از جانب باستانشناسان یعنی که این با آنها نام لیلی و مجنون را گذاشتند و در این گروه ها بغیر از آن که جسدها بودند، بغیر از این در آنجا کوزدچه های خور، این چنین آلات های زنانه، بغیر از این در قفس سینه هر یک همون جسد یک خنجر گذاشته شده بود. بغیر از این با دیگر آلات‌هایی که امروز بر روزگاری همون انسان‌هایی که به همون دوره زندگی می‌کردند و منصوب بود در همه جا گذاشته شده بود که این یعنی که بار دیگر از گواهی آن بود که یعنی که از جانب این کارشناسان بین‌المللی و چه کارشناسان جمهوری تاجیکستان معین کرده شد که در حقیقت این بازجافت نخستین بازجافت در آسیا میمونه بوده و این یگانه بازجافت میباشد که یعنی که به دوره تاریخ هیکلیون یک دوره اون رو معین میکند.